بعد از 3 سال پلی دادن یک گیمی، حرفه‌ای شدن توش، تولید محتوا باهاش، به درآمد رسوندن یوتیوب، به دست آوردن 10,000 مخاطب و میلیون‌ها ویو، یه روز تصمیم گرفتم که اون رو کلاً از زندگیم حذف کنم، طوری که تو 3 سال گذشته اصلاً سمتش برنگشتم و این قضیه اینقدر پیش رفت که خیلی‌ها فکر کردن که مردم. تو این ویدیو میخوام در مورد این حرف بزنم که چرا این تصمیم رو گرفتم، چرا چیزی که انقدر براش زحمت کشیده بودم رو اینجوری کنار گذاشتم و چی ازش یاد گرفتم. شمایی که احتمالاً گیمر هم هستی، درگیر گیم هستی، گیم پلی میدی، از این تجربه من چی میتونی یاد بگیری؟ قبل هر چیزی دوست دارم اینو بگم که از این که اینجوری بیخبر گذاشتم و رفتم یه جورای عذاب وجدان داشتم، چون میدونی درست محتوا گیم درست میکردم. گیم هم چیز مفیدی نیست دیگه، نمیتونیم انتظار داشته باشیم محتوای خیلی درست حسابی و مفید و به درد بخور باهاش تولید کنی. ولی من حتی تو این کانتکستم سعیم این بود که به محتوایی که تولید میکنم اهمیت بدم، به مخاطبام اهمیت بدم و چیز چرت و پرت تولید نکنم. مثلا گیم پلی تحلیل میکردم، سعی میکردم بهتر پلی دادن و حداقل در موردش ویدیو بسازم. اگه بلد باشین از این پرکا درست استفاده کنید. برای همینه که خیلی تاکید دارم که خیلی مهمن این پرکا، این بحث پرکا واقعا خیلی مهمه و باید همه پلیرها بلد باشن اینو تا تو بازی مثل خیار نمیره. این اهمیت دادنه باعث شده بود که یه کسایی رو مخاطب خودم کنم که اونا هم به من اهمیت میدادن و اینجوری بیخبر گذاشتن اونا و یهو غیب شدن چیز جالبی نبود دیگه و بابتش هم عذر میخوام از همه کسایی که با من یه خاطره‌ای حداقل داشتن و مطمئنم که درک خواهید کرد که چرا اینجوری شد. اگه 3-4 سال پیش رو تصور کنیم، من کسی بودم که از صبح که پا میشد فکر و ذکرش پلی دادن بود و دوست داشتم که بهتر و بهتر بشم تو بازی و محتوایی که تولید میکردم هم مربوط به اون بود. یعنی از هر کی که منو میشناسه بپرسین، اصلا من به این معروفم که هر روز با یه هات بازی میکنم، با یه تنظیمات بازی میکنم. علتش هم اینه که من واقعا لذت میبرم از اینکه کشف کنم که بازی چجوری بهتر و اینا و حداقل از این طریق فکر میکردم که یه چیز مفید دارم میسازم که اشتباه میکردم، چون چه فرقی میکنه؟ گیم یه چیز به درد نخوره تو زندگی واقعی و هیچ چیز مفید در مورد گیم تقریبا نیست و اینکه تلاش کنی که یه جوری وجدان خودتو راحت نگه داری که خب دارم یه چیز مفید توی یه چیز غیر مفید تولید میکنم، چیز اشتباهیه. الان به این نتیجه رسیدم من و میدونی حداقل من و کسایی که تو در مورد گیم محتوا میسازم، برای اونا ممکنه که این قضیه یه چیز مفیدی باشه دیگه. بالاخره کسی که تولید محتوا میکنه کنارش تولید محتوا رو یاد میگیره، فقط گیم نمیزنه که یوتیوب رو یاد میگیره، ازش پول در میاره، شناخته میشه. آرزوی هر گیمریه که صبح تا شب بدون اینکه مانعی براش باشه بازیشو بکنه و کنارش هم چیزایی که جامعه از آدما میخواد رو هم به دست بیاره که پول در آوردن و نمیدونم شناخته شدن و ایناست. ولی حتی با این وجودم الان اون راه چیزی نیست که من بخوام دوباره ادامش بدم. باور کنید راحت ترین چیز اینه که گیم پلی بسازی، بازی در مورد بازی تولید محتوا کنی نسبت به آپشن‌های دیگه‌ای که هست. یعنی برای من خیلی راحت تر میشه تولید محتوا و موفقیت تو تولید محتوا برای من خیلی راحت تره که همون مسیر قبلی رو طی کنم. ولی میگم حداقل اینطوری میتونم بگم که زندگی دیگه منو توی مسیر دیگه انداخته. نمیدونم برای بقیه هم اینطوریه یا نه. برای من اینطوری بود که کم کم این حقیقت برام روشن شد که زندگی خودش هم یه جور گیمه. میدونی تو همونطور که تو بازی شما لول بندی دارید، برای هر چیزی باید یه سری کارا رو بکنید تا به اون خواستتون برسید. مثلا اگه یه گانی رو میخواین نوشته اونجا که
3 تا هدشات کن، نمیدونم 4 نفر رو با نایف بزن، 2 تا ویکتوری بگیر اینا، بعد این گانه برات باز میشه. تو زندگی واقعی هم همینطوره. اگه هر خواسته ای دارید یه سری چیزا هست که باید اونا رو انجام بدید تا به اون برسید. یه جور گیمه، واقعا منطقش یکیه تقریبا. تفاوتایی داره. تفاوتاش اینه که تو زندگی واقعی چیز قطعی نداریم. تو بازی زندگی واقعی چیز قطعی نداریم. مثلا نمیتونی بگی که تو حتما اگه این کارا رو بکنی به اون خواسته ای که داری میرسی. یا اصلا مشخص نیست از اول که چه کارهایی باید بکنی. اصلا هر هدفی که در نظر داری رو میشه مثال زد. اگه میخوای کسب و کاری بزنی یا نمیدونم هدف درس مدرکیه، اگه هدف ورزشی داری یا همین تولید محتوا، هیچ اسکریپت مشخصی براش چی میگن نسخه معلومی وجود نداره که بگه تو همین کارا رو بکن قدم به قدم و به اون میرسی. قطعی نیست تو بازی، ولی این قطعیت هست و همین دلیل اینه که ما این زندگی رو تقریبا بعضن ول میکنیم، برامون جذابیتش کمتر میشه نسبت به بازی و درگیر اون میکنیم خودمون رو. در حالی که اگه خوب فکر کنیم بهترین گرافیک دنیا رو این چیزی که الان داریم میبینید داره و بیشترین کنترل رو اینجا دارین. شما بند انگشتتون هم میتونید خم کنید. تو بازی نهایت موومنتتون شاید پریدن و اسلاید باشه. میدونی اینا چیز خیلی واضح و مشخصیه. پاداشی که اینجا میگیری، موفقیت توی یه هدفی به یه خواسته واقعی رسیدن، لذتش اصلا با پاداشی که گیم میده یکی نیست. اصلا قابل مقایسه نیست. شما به درآمد رسوندن مثلا یه بیزنسی رو اصلا نمیتونی با وین کردن یه مچی مقایسه کنی. ولی خب میگم چون قطعیت داره، انسان همیشه قطعیت میخواد، تمایل داره به این که همه چی شفاف باشه، براش مشخص باشه. اینا رو خیلی دوست داره و طبیعیه. برای بقایش یه زمانی اینا ضروری بوده که راهی رو بره که مشخصه و ریسک نکنه خودشو به چی میگن کیاس، به یه محیط ناامن که مشخص نیست چه اتفاقی قراره بیفته نندازه. زندگی واقعی به نظرم همه جاش سرشار از عدم قطعیت و نامشخصی و غیر منصفانه بودنه، در حالی که تو بازی منصفانه است. شما قطعا این کارهایی که گفته رو بکنید به چیزی که میخواید میرسین. واقعیت اینطوری نیست. یا اینکه چندین سال تلاش کنی برای یه چیزی و پاداشش رو بعد چند سال بگیری، در مقایسه با گیم که هی تدریجی بهت دوپامین میرسونه. پاداش گیم یه چیزی که فقط وقتی تو بازی واقعیت داره. وقتی از بازی میای بیرون اصلا ناپدید میشه. شما نمیتونی بری به بقال بگی که من نفر اول لیدر بردم، 2 کیلو سیب زمینی به من بده. حالا نمیخوام کسی رو سرزنش کنم یا میدونی یا بگم که گیم برای همه یه چیزی که تسخیر کننده زندگیشون و این جوری قضیه رو ببینم. خیلی هم من میشناسم که گیم، خیلی ها نیستن، واقعیتش اینه که یه ده هستن که گیم در حد 1 ساعت در روزشون هم به زور میگیره، ولی خیلی ها اینطوری نیستن. اون روز یه آماری میخوندم میگفت که هر جوون آمریکایی که به 21 سالگی میرسه، همون اندازه که این تازه در مورد آمریکاستا، همون اندازه که تو مدرسه صرف کرده به همون مقدار هم صرف بازی‌های کامپیوتری کرده تو هر فرمش. یه چیزی حدود 10,000 ساعت نوشته بود. 10,000 ساعت خیلی زمانه. 10,000 ساعت رو میتونید تو هر پیته‌ای بذارید و توش استاد بشید. اینقدر زمانه. نشون میده که چقدر همه درگیر این موضوعن و چقدر تو نسل ما و نسلی که اینترنت رو دید، نسلی که کامپیوتر داشت، این موضوع مهمه و باید در موردش حرف زده بشه. من حداقل مسیری که چیزایی که زندگی جلو روی من گذاشت منو به این طرف کشوند و این واقعیت رو برای من شفافتر کرد که اگه تو کسی که سعی داری تو هر چیزی بهتر بشی، تو هر چیزی هی یه قدم بری جلو هر بار، این ذهنیت رو میتونی بیاری تو
زندگی واقعی هم توی اهدافهای واقعی با پاداشهای خیلی واقعی تر صرف کنی، به جای اینکه درگیر یه چیز کم ارزش تر از بازی بزرگتری که توش هستی بکنی خودتو. و فقط کافیه که به اون حسی که به اون غریزه‌ای که تو همه ماها هست و عاشق قطعیت و عاشق شفافیت و مشخص بودن و پیش بینی پذیری و ایناست غلبه کنی و خودتو به چالش بکشی با اون حس عدم شفافیت راهی که داری میری، وقتی که مشخص نیست که موفق میشی یا نمیشی، این کارهایی که میکنی جواب میده نمیده، با اون حس کنار بیای و به پروسه‌ای که ساختی اعتماد کنی و بری جلو. و این تفکریه که من دوست دارم شیرش کنم، به اشتراکش بذارم و در موردش حرف بزنم. حداقل از این به بعد تصمیم دارم اگه ویدیویی بذارم در مورد بازی واقعی بذارم و حرفه‌ای شدن تو بازی واقعی، همونطوری که در مورد سنس کالاف و تنظیمات کالاف که چجوری حرفه‌ای بشیم یا اینا ویدیو میذاشتم، همین کار چرا در مورد مثلا زندگی واقعی نکنیم، در مورد اهداف واقعی نکنیم؟ خیلی هم مفیدتره. من میدونی واقعا کسی بودم که فقط اون اعداد یوتیوب برام مهم نبود، نه اینکه مهم نباشه، اون مهم بود، ولی در کنارش همیشه دوست داشتم که یه چیز مفید بسازم. اینطوری از خودم بیشتر راضی می شدم، از خیلی احساس بهتری داشتم تا اینکه صرفاً مثلا ویو رو ملاک بدم یا پول رو ملاک بذارم. نه اینکه اینا مهم نباشه برام، نه، ولی کنارش دوست داشتم اینا رو با یه چیز ارزشمند تولید کردن به دست بیارم، نه اینکه خودم رو به هر دری بزنم که ویو بگیرم و نمیدونم یا هر چیزی. و الان حس میکنم که این موضوع که در مورد بازی واقعی، چیزی که من بهش میگم بازی واقعی و الان شما میدونید دقیقا منظورم چیه، در مورد اون ویدیو بسازم، خیلی با شخصیتم مچ‌تره، با اهداف بزرگتری که دارم میخونه تا اینکه گیم پلی بدم. میدونی یه چیزی که در مورد زندگی واقعی هست اینه که اونم با برنامه‌ریزی درست میشه تبدیل کرد به یه چیز لذت بخش مثل گیمایی که میبینید. کافیه که خوب برنامه‌ریزی بکنید، خوب هدف گذاری خوب داشته باشیم. اینا خودشون مهارتن که میشه کسب کرد. و از این به بعد من اگه بخوام ویدیویی بذارم در این مورد خواهم گذاشت، بهتر شدن تو این بازی، تو بازی واقعی ویدیو بذارم. امیدوارم که این ویدیو یه جورایی شما رو مشتاق بازی واقعی کرده باشه، چون در نهایت همه ما فرصت محدودی داریم، زمان محدودی تو این دنیا هستیم. بهتره از این چیز شگفت انگیزی که توش هستیم، میخوام بگم لذت ببریم، ولی کلمه درستش به نظرم اینه که بهتره که تا میتونیم تجربه کنیم.